سلام، خوش اومدین به این جلسه. این جلسه قصد داریم تا حلقه های تو در تو رو بیشتر بررسی کنیم با یک مثال. فرض کنید میخوایم یه همچین خروجی رو تولید کنیم. خط اول 1، خط دوم 1، 2، خط بعدی 1، 2، 3، 1، 2، 3، 4، 1، 2، 3، 4، 5، 1، 2، 3، 4، 5، 6. یا اگه بخوایم مثال ستایره‌ایش رو بزنیم اینجوری یه همچین خروجی. خب ایده‌تون چیه؟ توصیه میکنم فیلم رو متوقف کنید، فکر کنید، بعد با هم دیگه ادامه بدید. خب کافیه شاید یه همچین ایده بزنید که واسه باشه. مثلا بگیم که آقا پرینت کن برای این مثال ستاره، مثلا پرینت کن ستاره. حالا من شبیه کد می‌نویسم، کدش رو دیگه کامل دقیق نمی‌نویسم. پرینت کن ستاره، کنترل سی، کنترل وی. 2 تا ستاره بیا چاپ کن، 3 تا ستاره بیا چاپ کن، 4 تا ستاره بیا چاپ کن و همینجور الی آخر. خب راه ساده‌تر از اینا وجود داره. ما با حلقه ها آشنا شدیم. بیایم همین رو با حلقه بنویسیم. اگه بخوایم همین رو با حلقه بنویسیم، من یه خورده کوچیک‌ترش کنم که جا داشته باشیم. 24 خوبه. خب اگر همین رو بخوایم با حلقه بنویسیم، باز هم میگم من شبیه کد دارم اینجا می‌نویسم. for print for یه دونه تکرار کن ستاره رو چاپ. دوباره یه فور دیگه که 2 بار تکرار بشه، ستاره رو بیاد چاپ. یه فور دیگه 3 بار تکرار بشه، ستاره رو چاپ. یه فور دیگه 4 بار تکرار کنه، ستاره رو چاپ. خب اینم یه راهیه از راه روش قبلی حداقل یه خورده بهتر. اما یه راه ساده‌تر هم وجود داره. دقت کنید همه این فورها، همه این دستور شبیه هم، فقط توی این شرطاشون فرق می‌کنه. این قرار یه بار تکرار بشه، این 2 بار، این 3 بار، این 4 بار. خب خیلی راحت همه اینا رو میارم داخل یه فور که توش این فوره هست. پس اگر از یه حلقه هم که این یه بار تکرار میشه، این 2 بار تکرار میشه، این 3 بار، کافی همه اینا رو ببرم داخل یه حلقه دیگه. چجوری؟ اینجوری. من میخوام 5 خط تکرار بشه، میگم فور 5. حالا تو اینا بیا به ازای مثلا همون عددی که داری، حالا 1، 2، 3، 4 و 5 که به 5 میرسی، یه چیکار کن؟ پرینت کن ستاره. پس این فور اولی مشخص میکنه چند تا ستاره چاپ بشه. این فوری که اینجا منظور داخلی چند تا ستاره چاپ بشه. دفعه اول آی 1 یه دونه چاپ میشه، دفعه بعد آی 2 میشه 2 تا ستاره چاپ، دفعه بعد آی 3 میشه 3 تا ستاره و به 5 که میرسه 5 ستاره. و این فور بالایی تعداد خط‌ها رو مشخص میکنه. خب حالا این شبیه کدی که اینجا نوشتیم رو توی پایتون بررسی کنیم. من از قبل یک کد نوشتم، پاکش میکنم. این خروجیش بوده. میگیم که for i این رنج مثلا 6. میتونم هم بگم ما قبلا دیدیم که حد بالایی رنج رو میدونیم، میتونیم حد پایینش هم بدیم. از 1 شروع میشه تا 6، یعنی خود 6 حساب نمیشه. از 1 تا خود 5 اینجوری بگیم. for i این رنج 1 تا 6 for j این رنج i. بیا پرینت کن ستاره. خب یواش یواش کدمون رو کامل میکنیم. این هنوز کار داره. قضیه چی شد؟ گفتیم که 5 بار تکرار بشه، 1، 2، 3، 4، 5. گفتیم به خودش 6 نمیرسه به حد بالایش. دوباره بیا بشمر از 1 تا آیت. آی دفعه اول 1، دفعه بعد آی 2 میشه، دفعه بعد 3 میشه، 4 میشه، 4 تا ستاره چاپ میکنه، دفعه بعد آی 5 میشه، 5 تا ستاره چاپ میکنه. خب میگم کد هنوز ناقصه ولی فعلا اجرا بگیریم ببینیم چطور میشه. همه ستاره ها اومدن توی یه خط.
خب خیلی راحت اینجا میگم بابا نرو خط بعدی. ببینیم چطور میشه. همه ستاره اومدن توی خط. قبول دارین؟ وقتی که یه خط چاپ شد باید بریم خط بعدی، وقتی خط دوم تموم شد باید بریم خط بعدی. خیلی راحت میگم وقتی کار حلقه فور داخلی تموم شد بیاد پرینت کنه /n /n. خب ببینیم چطور شد. یه خورده بهتر. چجوری قشنگ درس کنیم؟ میگیم ستاره لطفا اصلا دیگه یه خورده فاصله بگیریم، اجرا میگیریم، بهتر شد و فاصله بین اینام زیاده. در حقیقت ببینید بیشتر از یه دونه، بیشتر از به حساب یه خط فاصله است. یه خط اینجاست، یه خط اینجا، 2 تا اینتر خورد. بخاطر چیه؟ بخاطر اینکه گفتیم پرینت معمولی خودش انگار یه /n داره، یه اینتر داره. من میام پاکش میکنم. قشنگ شد. 1 ستاره، 2 ستاره، 3 ستاره، 3 ستاره و 4 ستاره. اومدیم چاپ کردیم. حالا بیایم همینو خط به خط اجرا کنیم. این خط به خط اجرا کردن خیلی به درد شما هم میخوره. میتونید یه گوشه از چک نویستون یه جدولی مثل جدولی که الان میکشم شما بکشین تا برنامه ها رو بهتر بفهمید. کدا رو کپی میکنم اینجا. یه تکست بهم بده. این دیگه شبیه کد رنگشو بذار سیاه. با فونت مثلا 28 خوبه. خب ماژیک هم بهم بده تا بنویسیم. ما الان با این کار خب این یه جدول میکشیم. متغیرمون چیه؟ یکی آیه، یه چیزی داریم یه جی داریم، متغیر دیگه هم نداریم. پس بذاریم جدولمون رو اصلاح کنیم. جدولمون رو پاک میکنیم، دوباره به مداد بده آی جی. خب گفته که آی از 1 شروع بشه، پس دفعه اول مقدار آی 1. بعد گفته که جی هم از 1 شروع بشه برسه تا آی. جی هم پس دفعه اول میشه 1. گفته که بیا پرینت کن ستاره و بعدش یه اسپیس بذار. خب میاد چیکار میکنه؟ یه دونه ستاره چاپ میکنه، بعدش یه دونه اسپیس میذاره. دفعه بعدی میخواد این دستور رو تکرار کنه. گفتیم این 2 تا خط، این 2 خط مال این فورن و این دستور مال فور بالایی، با تب از هم دیگه مشخص میشه. دفعه بعد میخواد جی رو اضافه کنه، جی رو بکنه 2، جی که 2 میشه در حالی که آی هنوز 1 توی این رنج نیست. در نتیجه میاد به این خط، یه دونه میره خط بعدی، یه اینتر میخوره. آی 1 اضافه میشه، آی میشه چند؟ میشه 2. نبرد 1 خط میخوره، آی میشه 2. حالا حلقه اینجا از 1 تا 2 باید تکرار میشه. یه دونه ستاره چاپ میکنه که این باشه، یه دونه اسپیس، جی مقدارش 1 بوده، حالا به جی 1 اضافه میشه، میشه 2 و دومین ستارمون هم اینجا چاپ میشه. حالا که جی میخواد بشه 3، شرط برقرار نیست، از حلقه میاد بیرون، یه خط میره پایین، یعنی میاد اینجا و آی 1 اضافه، آی میشه 3. همینجور 3 تا چاپ میکنه، جی 1، جی 2، جی 3، 4 که میخوره شرط برقرار نیست، میره خط پایین. کشیدن این جدول به شما کمک میکنه تا برنامه هاتون رو بهتر بفهمید. شاد و موفق باشید.